واقعا چرا ما عادت کردیم که بعد از یه سنی دیگه داروها رو شروع کنیم مستمر استفاده کردن و تا آخر اون باید همراهمون باشه و بعد عوارض همون داروها گریبانگیرمون بشه و مشکلات متعدد دیگه‌ای بیاد به سراغمون. مثلا تو این جلسه من میخوام راجع به چربی خون صحبت بکنم که خب خیلی ها هم الان درگیرش هستن و از یه سنی اصلا دیگه عادیه که هممون باید برای چربی خون دارو استفاده کنیم. آیا راهکار خونگی وجود داره که ما پیشگیری بکنیم از ابتلا به چربی خون و یا اگر چربی خون داریم به راحتی بتونیم درمانش رو بکنیم با روش‌های خونگی که میخوام توی این کلیپ باهاتون راجبش صحبت بکنم. احسان میرزایی هستم، نویسنده و محقق حوزه طب سنتی. حتما همراه من باشید. اولا میخوام راجع به این موضوع صحبت بکنم که آیا چربی خون اصلا چیز بدیه ما نباید داشته باشیم؟ مثلا بعضی از من میپرسن میگن که دکتر مثلا من میخوام سودای بدنمو کامل خارج بکنم، کار مثلا درستیه یا نه؟ خب سودای بدن رو که نمیشه کامل از بدن خارج کرد و اساس بدن مبتنی بر همین اخلاط هست. چربی خون هم همین هست. ما چربی رو برای کلاژن سازی پوست نیاز داریم، برای حفظ سلامت پوست و زیبایی پوستمون قطعاً یک لازم است. چربی رو حتی برای یک پیشساز هورمون‌های جنسی حتی نیاز داریم. پس اگر شما چربی خون به حد کافی نداشته باشی، اختلالات جنسی هم حتی به سراغت میاد. ما چربی رو برای مفاصلمون هم حتی نیاز داریم. حتی اگر چربی خون در حد نرمال تو بدنت وجود نداشته باشه، تو مشکلات متعدد به سراغت میاد. ما مشکلمون موقعیه که میگیم چربی خون از حد خودش بالاتر بره، حالا چه تریگلیسیرید چه کلسترول بد، که هر کدوم از حد خودشون اگر فراتر برن باعث بروز بیماری ها میشن و حتی به عنوان یک مرگ خاموش محسوب میشن. و به خاطر همین اهمیتشه که اگر هر سوالی راجع به چربی خون دارید این زیر کامنت بکنید و حتما به شما پاسخ خواهیم داد. بریم اول بررسی بکنیم که چجوری ما متوجه بشیم بدون آزمایش، که هنوز من نرفتم آزمایش بدم، چجوری متوجه بشم که چربیم بالاست که بعد برم آزمایش بدم. اولا اینکه بعد از غذاهای سنگین و به خصوص غذاهای سرخ کردنی و غذاهای چرب یه مقداری سرگیجه میاد به سراغ. دوم، وقتی که غذای چرب میخوری و یا غذای سنگین میخوری داغی کف پا داری و اینکه اصلا به طور کلی مدتی که داغی کف پا اومده سراغت. سوم، احساس مزه چربی تو دهنت میکنی و یا حتی به کرات دهنت در طول روز تلخ میشه و اینکه صبحها دهنت داره تلخ میشه. چهارم، ورم در ناحیه دست و پاها میاد به سراغت و یا حتی پنجم، درد در پاشنه پا به سراغت میاد و حتی ذکر شده که وزوز گوش رو هم حتی میتونه ایجاد بکنه چربی خون بالا. حالا بریم سراغ راهکارهای برطرف کردن و نرمال کردن چربی خون و مشکل چربی خون که مجبور نباشید که شما تا آخر عمرتون از در حقیقت دارو استفاده بکنید. ببینین، اولین و مهمترین توصیه من به شما عزیزان اینه که روغناتون رو سالم بکنید. من میدونم که روغنهای سالم گرونتر هستن، اما واقعا برای سالم موندن ارزششو داره که آدم هزینه بکنه. دومی که حالا مصرف روغنتون ولو سالم رو هم کم بکنید، چون اساساً که حکما میگن هضم روغن برای کبد راحت نیست. حتی روغن‌های سالم هم مصرف زیادشون میتونه عارضه ایجاد بکنه، مثلا مثل روغن کنجدی که الان فرنگش باب شده که اصلا میخوام راجع به همینم صحبت بکنم. ببینید این خیلی نکته مهمیه. اگر رفتید به سمت روغن سالم باید بدونید که چه روغنی رو استفاده بکنید، نه اینکه الان مثلا هر روغنی روغن سالمی شروع کنم از اینا استفاده کردم. مثلا من میگم روغن کنجد و روغن آفتابگردان رو به هیچ وجه نباید جوانهای با مزاجهای گرم و افراد با مزاجهای گرم و در افراد با سن بالا استفاده بکنن، چون هضم اینا برای کبد سنگینه و حرارتشون خیلی زیاده. باورتون نمیشه من توی مراجعه کننده کسانی دیدم که به خاطر زیاده روی در مصرف روغن کنجد و اینکه دائما دارن از روغن کنجد استفاده میکنن چربی خونشون افزایش پیدا کرده و حتی مشکل سنگ کیسه صفرا پیدا کردن. حالا چرا؟ هیئت طب سنتی میگه روغن کنجد. ببینید این روغن ها هم قوانینی
علمی داره استفادهشون. من به این کاری ندارم که متاسفانه یک فرهنگ اشتباهی تو کشور باب شده که آقا استفاده از روغن‌های سالم رو همه انجام بدن. میدونید که من به شدت آدم رفرنس محور بر اساس مبانی دقیق طب سنتی صحبت میکنم و اگرم که حتی کسی میخواد اشکال بکنه راجع به همین، فقط کافیه که کامنت بکنه، بحث علمی باز بکنه و من قطعا جوابشو خواهم داد و یا همکاران من جوابشو خواهند داد، بخاطر اینکه مسئله خیلی مهمی است. مسئله اینه که ما داریم عسل رو در طب سنتی به همه توصیه میکنیم. شما وقتی که دائما از عسل استفاده بکنید مطمئن باشید که بر اساس مبانی دقیق طب سنتی، مبانی علمیش، نه اون چیزی که الان توی ویدیوها و اینها همینجوری الکی باب شده. اگر زیاده روی در مصرف عسل داشته باشید و در کل سال عسل استفاده بکنید، کبدتون خشک میشه و حتی مبتلا به دیابت میشید. پس این خیلی مسئله مهمی که از چه روغنی استفاده بکنم. اگر مزاجت گرمه، اگر سنت بالاست، اگه فعالیت بدنی زیاد نداری، اگر ضعف کبدی داری، کبدت چربه، از روغن کنجد و روغن آفتابگردون ولو 100% خالص و درجه یکش هم استفاده نکن. بهترین روغنی که در همه سنین میشه استفاده بشه و حتی اگر زیاده روی، خیلی جالبه، حتی اگر زیاده روی در مصرفش هم بشه عارضه‌ای بر بدن ایجاد نمیکنه، روغن زیتون بکر و خالصه که اگر زیتون بکر و خالص استفاده بکنید روغنش رو، هیچ عارضه‌ای بر بدنتون ایجاد نمیشه و خودتون رو عادت بدید. اگر میخواید سالم باشید، طول عمر داشته باشید، قوت داشته باشید، بسیار نیروبخش هست، بچه‌هاتون قوت داشته باشن، روغنتون رو بکنین روغن زیتون. آروم آروم به اون بوش و به اون مزهش هم عادت خواهید کرد. روغن دیگه ای که باز توصیه میشه، البته روغن زیتون رو نمیشه برای سرخ کردن یا خیلی استفاده کرد، فقط برای تفت دادن میشه ازش استفاده کرد. به طور کلی هم ما خیلی موافق سرخ کردن یا نیستیم، فقط در حد تفت دادن استفاده بکنید. روغن دیگه ای که میشه باش حتی تفت داد، روغن زرد گاوی است. برخلاف تصور امروزی و آن چیزی که الان داره گفته میشه در دنیا که روغن زرد مضر هست و نباید استفاده بشه، اتفاقا روغنی بسیار لطیف هست و اگر استفاده بشه باعث رسوب در قلب نمیشه. روغن سالم دیگه روغن دنبه است که من توصیه میکنم روغن دنبه رو هم استفاده بکنید و ازش بهره ببرید. کره هم همینطور، از این روغن هم میتونید استفاده بکنید. اما همون قانونی که بهتون گفتم دوستان، اگر که شما میخواید از روغن ها استفاده کنید، زیاده روی در مصرفشون به غیر از روغن زیتون بالاخره هضم کبدی رو مختل میکنه. سعی بکنید غذاهای چرب رو خیلی نوش جان نکنید و کمتر ازشون استفاده بکنید. حالا بریم سراغ این مبحث که خب روغنمو که درست کردم، دیگه چیکار بکنم برای درمان چربی خون و یا پیشگیری از چربی خونم؟ اولا اینکه تحرک داشته باشیم. ما مشکلمون اینه که ما تحرک نداریم. وقتی که تحرک داشته باشید حرارت در بدن افزایش پیدا میکنه و وقتی که حرارت در بدن افزایش پیدا بکنه در حد نرمال و طبیعیش، این باعث میشه که چربی ها نتونن در عروق ما رسوب بکنن و باعث تصلب شرايين و یا مشکلات دیگری بتونن بشن. دوم اینکه یبوست نشه باشین. وقتی که شما یبوست دارین، خب قاعدتاً مجاری کبدی نمیتونن مجاری صفراوی نمیتونن تخلیه بشن و وقتی که مجاری صفراوی نتونن درست تخلیه بشن، خب اونجا صفرا در داخل کیسه صفرا میمونه و بعد باعث ایجاد سنگ صفرا میشه و در حقیقت یه مشکل دیگه هم هست. در یبوست بازجذب چربی و املاح دوباره از طریق روده ها صورت میگیره و خود اون باعث غلظت خون میشه، باعث بالا رفتن چربی خون میشه. بر اساس مبانی طب سنتی شما باید حداقل روزی یک بار شکمتون کار بکنه. عامل دیگه که باعث بالا رفتن چربی خون سردی مزاج هست. بعضی هستن که به صورت ژنتیکی مزاجشون سرد، از اول که به دنیا اومدن با مزاج سرد و یا مزاج سرد و تر و اینها به دنیا اومدن و یا مزاج سرد و خشک دارن. خب این افراد سودایی و یا بلغمی، خب قاعدتاً اینجور افراد باید ورزش روزانه داشته باشن و تحرک، همونطوری که اشاره کردم، و یا در سن بالا. پس در سن بالا هم افزایش چربی خون به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه ما وارد سن چی میشیم دوستان؟ وارد سن سردی میشیم. پس کاهش متابولیسم در بدن صورت میگیره، حرارت در بدن کاهش پیدا میکنه و هضم چربی سخت‌تر میشه. پس اگر سن
سنت بالای 45-50 سال هست تو نباید غذاهای سنگین و چرب و زیاده روی بکنی. و اما چند تا راهکار ساده خونگی برای درمان چربی خون. اگر که مشکل عصبی نداری، اگر که مشکل رفلاکس نداری، اگر که مشکل زخم معده نداری، به توصیه میکنم که سرکه طبیعی سیب رو به اندازه 1/3 استکان، میشه تقریبا 3 تا قاشق غذاخوری، به علاوه آب جوش نیمه ولرم، یعنی با دمای تقریبا 30 تا 40 درجه، قبل از یک وعده غذاییت نوش جان بکنی به مدت 3 هفته. بعد خواهید دید که هم رنگ و رود باز میشه، هم چربی خونت، سوزش کف پاد و اون مشکلاتی که گفتم راجع به چربی خون برطرف میشه. راهکار دوم، استفاده از مربای زرشک و یا اگر جوون هستی و حرارتت بالاست، برای کنترل حرارت و چربی خونت من به توصیه میکنم که نصف استکان آب زرشک رو 1 ربع قبل از هر وعده غذایی ازش استفاده بکنی. و راهکار سوم که برای همه مناسبه، یعنی برای همه سنین میشه ازش استفاده کرد و بسیار بسیار کم عارضه است و تقریبا میشه گفت هیچ عارضه ای نداره، استفاده از آش آبگور است. شما به مدت 3 هفته تا 1 ماه 1 وعده غذاییتون رو بکنید آش آبگوره، یعنی آش جویی که فقط نخود داشته باشه، داخلش سبزی شنبلیله کمی داشته باشه و آبگوره و آلو بهش اضافه بکنید. و یا اینکه نصف استکان آبگوره قبل از هر وعده غذاییتون به مدت 3 هفته استفاده بکنید و معجزه‌شو ببینید. ارسال این ویدیو برای هموطنان دیگه قطعاً برای رفع مشکل چربی خون بهشون کمک ویژه‌ای خواهد کرد.